اینجا سیاره سرخ مریخ است، همسایه زمین و چهارمین سیاره منظومه شمسی که در فاصله حدود 228 میلیون کیلومتری از خورشید قرار گرفته. یعنی حدود 13 دقیقه طول می کشد که پرتوهای نوری از خورشید به این سرزمین برسند. و این کاوشگر استقامت است که سخت مشغول آزمایش و مطالعه روی مریخ است. استقامت در سال 2021 میلادی با هدفهای مختلفی نظیر تحقیقات زمینشناسی، بررسی آب و هوا و مطالعات اخترزیست‌شناسی به سیاره سرخ رسید. از آن زمان تا کنون این مریخ نورد دستاوردهای زیادی را برای ما داشته و قرار است در حین انجام ماموریت نمونه هایی را هم جمع‌آوری کند تا در آینده ای نه چندان دور آنها را در بسته‌بندی های مهر و موم شده به سفینه دیگر تحویل دهد تا به زمین آورده شود. یکی از شاهکارهای استقامت درست مدتی بعد از فرود و شروع فعالیتش بود. استقامت اولین صدای ضبط شده روی مریخ را منتشر کرد که صدایی از یک جریان باد و طوفانی در این سیاره شنیده می شد. اکنون در 899 روز فعالیتش در مریخ در 30 آگست 2023 میلادی این کاوشگر در حالی که مشغول حرکت در امتداد لبه غربی دهانه جیزه رو بود با یک پدیده شگفت‌انگیز در سیاره سرخ روبرو شد. بلافاصله فرمان صادر و دوربین های این کاوشگر فعال شدند. گردباد نسبتاً عظیمی که در 4 کیلومتری استقامت شکل گرفته بود. این تنوره دیو و اندازه حدود 60 متر و با سرعتی تقریبا 19 کیلومتر در ساعت در حالی که حجم قابل توجهی از گرد و غبار را در آسمان میچرخاند از سمت شرق به غرب حرکت میکرد. با اینکه تنها حدود 118 متر از ستون پایینی این گردباد در میدان دید دوربین مریخ نورد قرار داشت، اما دانشمندان با اندازه گیری سایه آن توانستن ارتفاع این تنوره دیو عظیم از گرد و غبار را چیزی در حدود 2 کیلومتر تخمین بزنند. این نمایش شگفت‌انگیز را مریخ نورد استقامت با استفاده از ابزار نافکم خود ثبت کرده که در 21 فریم به فاصله 4 ثانیه گرفته شدند و سپس با ترکیب و افزایش سرعت تبدیل به این ویدیو با جزئیات دقیق شده است. معمولاً برای کاهش حجم داده‌ها این تصاویر به صورت سیاه و سفید ثبت می‌شوند تا راحت‌تر به زمین مخابره شوند. تنوره‌های دیو که در سیاره زمین نیز وجود دارند زمانی تشکیل می‌شوند که ذرات هوای گرم در حال افزایش با ستون‌های پایینی هوای خنک ترکیب می‌شوند، با این تفاوت که گردبادهای مریخی می‌توانند گاهی ابعادی بسیار بزرگتر از نمونه‌های زمینی داشته باشند. این گردبادها بیشتر در طول ماه‌های بهار و تابستان دیده می‌شوند، درست همین زمان که در نیمکره شمالی مریخ تابستان و استقامت نیز در آنجا مشغول مطالعه است. اما از آنجایی که پیشبینی این جریان‌های هوایی در یک مکان خاص تقریباً غیر ممکنه، از این مریخ نورد نیز باید همیشه هوشیار و آماده تصویر برداری باشه. مطالعه روی این تنوره‌های دیو برای دانشمندان بسیار مهمه، چرا که میتونن درک بهتری رو از جو مریخ و بهبود مدل‌های آب و هوای اون به ما نشون دهن. و البته همانطور که پیشتر گفته شد، یکی از مهمترین بخش‌های ماموریت استقامت مطالعات اخترزیست شناسی در سیاره سرخه، چیزی که ما رو به جستجوی نشانه‌هایی از حیات میکروبی باستانی وادار می‌کنه و در مقابل بررسی شرایط زمین‌شناسی و آب و هوایی که راه رو برای اکتشافات انسان‌ها در آینده هموار می‌کنه. قراره در آینده‌ای نه چندان دور انسان‌ها روی این سیاره
همسایه قدم بگذارند. شما چی فکر میکنید؟ به نظرتون مریخ میتونه خانه ای امن برای ما زمینی ها باشه؟